برای عضله‌سازی چند اسکوپ پروتئین وی در روز نیاز داریم؟ در مرحله اول نیاز داریم که برچسب پشت مکملمون رو به طور کامل مطالعه کنیم که ببینیم چقدر پروتئین داره، آیا کربوهیدرات و چربی هم داره و کالری هر اسکوپ اون چقدره. مثلا این مکملی که براتون گذاشتم هر اسکوپ اون 24 گرم پروتئین داره، مقدار کربوهیدرات و چربی اون ناچیزه و در نظر گرفته نمیشه و کالری اون 120. در مرحله دوم باید بدونیم که پروتئین مورد نیاز بدن ما چقدره. بر اساس اینکه ما چه فازی رو داریم انجام میدیم، حجم هستیم، کات هستیم، سابقه تمرین ما چطور هست، اعداد جابجا میشن. اما به طور متوسط افرادی که حرفه‌ای هستن عدد 2 رو در وزنشون ضرب کنن و افرادی که مبتدی یا متوسط هستن عدد 1.8 رو در وزنشون ضرب کنن. حاصل این اعداد میشه پروتئین مورد نیاز شما در طی روز. حالا ما اگر 2 تا اسکوپ پروتئین وی در روز استفاده کنیم 50 گرم از نیاز ما رو برطرف میکنه. مابقی اون رو بعد از رژیم غذاییمون تامین کنیم. به عنوان مثال 3 تا سفیده تخم مرغ، 150 گرم سینه مرغ، 2 لیوان شیر، 1 کاسه ماست میتونه بقیه این پروتئین رو تامین کنه. اگه این ویدیو برات مفید بود حتما اون رو لایک کن و کانال رو سابسکرایب کن. در ویدیوهای بعدی سعی می‌کنیم که نکات تغذیه بیشتری رو با هم دیگه بررسی کنیم. پس حتما کانال رو دنبال کن.